سلام به شما. جمعی از فعالان زن چندی پیش منشوری نوشتند و مطالبات رو مطرح کردند. اونها مجموع مطالبات رو به 6 سرفصل تقسیم کردند. در این برنامه به سرفصل بهداشت و درمان می‌خوایم بپردازیم و این سرفصل رو با سارا افراسیابی، روانشناس، نویسنده و فمینیست کرد می‌خوایم به بحث بگذاریم. من سارا رو دعوت می‌کنم. سلام سارا جان، خوش آمدید. سلام به شما و بینندگان شما، ممنون که منو تو این برنامه دارید. ما خوشبختیم که شما دعوتمون رو پذیرفتید. خواهش میکنم، خب. من در خدمتم. پیش از این که وارد این مواردی که در این منشور ذکر شده بشیم، ممکنه خودتون به طور مختصر بگید که دسترسی زنان به بهداشت و درمان در ایران در حال حاضر چه نقصهایی داره و ممکنه اساسی ترین این نقصها رو بشمارید؟ در واقع متاسفانه دسترسی زنان به مسئله بهداشت و خدمات درمانی بسیار محدود و با مشکلات بسیار زیادی همراهه. یکی از مهمترین مسائل مسئله دسترسیه. همونجور که شما میدونید ایران کشور پهناوریه و مناطق دورافتاده‌ای در ایران وجود داره، مناطق روستایی، که دسترسی افراد و به خصوص زنان و کودکان به خدمات درمانی بسیار محدوده، فاصله های زیادی وجود داره و مسئله هزینه ها مطرح هست که مسافت های طولانی این هزینه رو خیلی بسیار بیشتر میکنه. یه مسئله دیگه که مهمه به دلیل خب اون نابرابری های اقتصادی و اجتماعی در خیلی از این روستاها اصلا تجهیزات و امکانات خدماتی و درمانی کافی وجود نداره و برای مثال یک شرایطی مثل زن بلوچی که فاقد شناسنامه است، از اون حداقل هایی که مثلا هست مثل بیمه تامین اجتماعی یا یک سری بیمه ها هم در واقع نمیتونه استفاده بکنه و همین مسئله تورم، گرانی که توی مسئله خدمات بهداشت و درمان هم مطمئنا تاثیر گذاشته، مسئله رو، دسترسی رو و استفاده از این خدمات رو برای زنها سخت میکنه. مسئله دیگه‌ای که وجود داره نبود خدمات در واقع روانشناسی رایگان برای افراد جامعه در ایران هست و عدم پوشش‌دهی بیمه نسبت به این مسئله خدمات روانشناسی که یک موزل بزرگی همیشه در ایران بوده و هنوز هم هست و در واقع با توجه به مشکلاتی که توی ایران هست، با اون خفقان سیاسی، با نابرابری هایی که هست، با تبعیض هایی که هست، با خشونت هایی که علیه زنان هست، در واقع وضعیت سلامت روان بسیار نگران کننده هست در ایران و در عین حال به دلیل مشکلات اقتصادی که وجود داره و هزینه سنگین این دست از خدمات، در عمل یک خدماتی مثل خدمات روانشناسی و روانپزشکی تبدیل به یک خدمات میشه گفت لوکس و غیر ضروری تبدیل شده متاسفانه و فقط یک قشر معدودی و تعداد معدودی از افراد جامعه در حال حاضر این امکان رو دارن که از این خدمات در واقع استفاده بکنن و طیف وسیعی از افراد جامعه علارغم نیاز شدید به این خدمات متاسفانه از این خدمات محروم هستن. مسئله دیگه‌ای که در رابطه با مسئله بهداشت و درمان توی زنان مطرحه، مسئله پیشگیری از بارداری و مسئله سقط جنینه. بعد از طرح جوانی جمعیت، دسترسی رایگان اقلام پیشگیری از بارداری در خیلی از روستاهای دورافتاده و تقریبا از بین رفت و حتی دسترسی آزاد در شهرها هم محدود شد و همین مسئله، یعنی ناتوانی یک زن از پیشگیری از بارداری و بروز باردارهای ناخواسته و پشت سر هم، علاوه بر
اون آسیب های جسمی و روانی که به یک زن در واقع وارد میکنه باعث نگه داشتن اون خانواده و اون زن در چرخه فقر هم میشه. از طرف دیگه یه مسئله مثل سقط جنین به دلیل غیرقانونی بودن، وقتی که یک زنی بخواد سقط جنین داشته باشه مجبوره که این عمل رو در یک شرایط غیر بهداشتی به صورت زیرزمینی انجام بده که خطرات سلامتی داره، ممکنه باعث بروز عفونت بشه، ممکنه یک فرد غیر حرفه‌ای این کار رو انجام بده، یا حتی ممکنه به مرگ یک زنی منجر بشه. و در واقع در این حال هزینه های سنگین سقط جنین هم هست به دلیل غیرقانونی بودنش. یعنی شما فکر کنید که خیلی از این هزینه ها و این خدماتی که باید برای یک زن به صورت رایگان باشه برای زنان ایرانی، حداقل بخش وسیع زنان ایرانی، تبدیل به یک خدمات بسیار هزینه بر، گران و واقعا دور از دسترس شده. یه مسئله دیگه، مسئله بهداشت دهان و دندانه. شما در نظر بگیرید در خیلی از شهرهای ایران، روستاهای دور افتاده حداقل، تجهیزات کافی و مناسب برای خدمات دندان پزشکی نیست، و اگر هم باشه باز هم به دلیل مسائل اقتصادی خیلی گران هست و شاید یک دندانی که با یک پر کردن سطحی درمان بشه انقدر بهش رسیدگی نمیشه که اون فرد مجبور میشه دندان رو بکشه. در واقع یک مسئله مثل بهداشت دهان و دندان و درمان تو این حوزه فقط مسئله سلامتی نیست، یک مسئله اجتماعی، یک مسئله سیاسی، یک مسئله اقتصادی و چند عاملیه. یه مسئله دیگه که در واقع توی ایران متاسفانه وجود داره تو حوزه درمان، یک سوگیری های جنسیتی هست که نسبت به زنان متاسفانه وجود داره، مثل اینکه گمان میشه زنها تحمل درد بیشتری دارن بس مسکنه کمتری حالا در بعضی موارد تجویز میشه، یا حتی زنان تمایل دارن که یک سری از علائم روانی رو خیلی اغراق آمیز نمایش بدن که خب اشتباه هم هست، و متاسفانه رسوخ یک سری مؤلفه های نظام مرد سالار توی سیستم درمانی. مثل چی؟ مثل اینکه به دلیل در واقع دروغ پرده بکارت، متخصصان زنان و زایمان یک سری از خدمات درمانی و به منظورم حالا ماینه یا چکاپ رو برای زنان مجرد در واقع محدود میکنن و این خدمات رو به این زنان ارائه نمیدند، و خب همین مسئله باعث بروز یک مشکلات خیلی خیلی زیادی میشه در یک زن. و در نهایت اینکه مسئله نبود آموزش خیلی میشه گفت نقش پررنگی داره، به دلیل باز هم مسائل اجتماعی که هست، مسائل اقتصادی که هست، و حتی شیوع کرونا و اتفاقاتی که به دنبال اومد، خشونت های علیه زنانی که بیشتر شد، به دلیل فقری که بیشتر شد، در یک سری از در واقع مناطق روستایی دور افتاده باشی رانده شده، آموزش های در واقع اصولی و درست مراقبت از سلامت جسم و روان در واقع وجود نداره. شما تصور بکنید که یک زن روستایی که آموزشی ندیده راجع به خودآزمایی و معاینه پستان ها، اگر دچار سرطان سینه بشه قدرت تشخیص این رو نداره تو مراحل ابتدایی، یا حالا مشکوک بشه به این قضیه و بتانه به دکتر مراجعه کنه، البته اگر که پس از ایناش بر بیاد، و وقتی به در واقع حالا به بیمارستان دکتر مراجعه میکنه که خیلی متاسفانه دیر شده و سرطان در واقع خیلی پیشرفته شده. به نظر من همه اینها عواملی هست که
درمان رو توی حداقل برای زنها و کودکان خیلی مشکل ساز کرده. قطعا موارد دیگه هم هست که من سعی کردم به مهمترین هاش اشاره بکنم. مرسی. حالا بریم سراغ منشور. در این منشور که الان داریم حول مسائل صحبت میکنیم، مسئله بهداشت و درمان رایگان صحبت شده که شما بهش اشاره کردید. در مورد سقط جنین بهش اشاره بسیار شده که شما خوب در موردش صحبت کردید. مسئله ختنه هم، ختنه زنان و مردان و پسرها هم بهش اشاره شده که خوشحال میشم که راجبش یک کمی حرف بزنیم. و اینکه کلا یک دسترسی کامل و رایگان به آموزش باشه و موارد دیگه ای هم که بهش ذکر شده و کلینیک های رایگان برای زنان، آموزش جنسی و غیره. حالا اگه که موافق باشین یه کمی راجع به ختنه صحبت کنیم، چون هنوز مرسومه، هم ختنه پسرها هم ختنه دخترها توی برخی از مناطق. بفرمایید. ختنه که خب برای پسرها خیلی خیلی شیوع داره و میشه گفت که 100% پسرها توی ایران ختنه میشن، ولی که اون هم خشونت علیه مردان تفاوتی نداره، ولی خب متاسفانه هنوز توی بعضی از مناطق ایران این ختنه انجام میشه که خب متاسفانه یک تأثیرات ماندگاری داره روی سلامت جسمی زن، جنسی زن و به خصوص لذت جنسی. و این مسئله مواردی که شما بهش اشاره کردین در واقع خود ختنه، سقط جنین یا حتی مسئله بکارت، در واقع اینو میشه از دو بعد بررسی کرد. یه مسئله قوانین کشوره. ایران قوانین ضد زنی داره، این رو همه ما میدونیم. قوانین به شدت زن ستیزان است و قوانین حمایتی از زنان وجود نداره و در واقع نه تنها هیچ حمایتی از زنان و جامعه رنگین کمانی تو این حوزه نمیشه، بلکه یک سری از این خشونت‌های علیه زنان هم مثل همونو که شما مثال زدین در واقع مسیرش هموارتر میشه از طریق قوانین کشور و خود سیستم دولت. و مسئله اگر که بخوایم ریشه‌تر در نظرش بگیریم، حول محور کنترل بدن زن در واقع میچرخه و اون کنترل عاملیت زن و سکشوالیته زن. یکی مسئله مثل ختنه، مثل دروغ بکارت، صرفا برای کنترل بدن زنه، کنترل میل جنسی زنه و در واقع تو این سیستم فکری و این نظام مردسالار و قوانین ضد زن ایران در واقع زن یک کالاست که همیشه یک صاحبی باید داشته باشه. حالا این صاحب بعضی وقتها دولت و قوانینه، مثل وقتی که میگه شما اجازه سقط جنین ندارید، یا بعضی وقتها مثل تحت سلطه پدر خانواده است، مادر خانواده، برادر همسره. در واقع تمام این مسائلی شما نام بردین، همه اینها میشه گفت جزء خشنترین و شدیدترین خشونتهایی که علیه زنها میشه و حول محور بدن زنه. یعنی اینی که این قوانین و این خانواده هستند و این همسر هست که برای یک زن تصمیم میگیرن که ختنه بشود یا نشود، قبل از ازدواج رابطه جنسی داشته باشه یا نداشته باشه، آیا اصلا باردار بشه یا نشه، بخواد این بارداری رو ادامه بده یا سخت کنه. در واقع همه اینها حول محور کالاینگاری بدن زن و فرهنگ ناموس پرستیه که وجود داره. حالا شما تصور بکنید نه تنها مشکل این قوانین ضد زن هست که ما هم داریم باش مبارزه میکنیم به شدت، مسئله اینه که در خیلی از همجورم که شما اشاره کردید نبود آموزش خیلی مشکل ساز هست و شاید خیلی ریشه ای باشه. برای مثال
توی زمینه مثل قتل‌های ناموسی یا حتی همین ختنه زنان فقط به فرهنگ ارجاع داده میشه، به یک فرهنگ ملیت خاصی، شهر خاصی. اما باید توجه بکنیم که مسئله، گفتم، مثل قتل ناموسی، مثل همین ختنه که تو بعضی از مناطق رواج داره، فقط مسئله فرهنگ اون ملت ها، اون مردم نیست. مسئله که به نبود آموزش درست ارتباط داره، به اون کلیشه های جنسیتی ارتباط داره، به خفقان سیاسی ربط داره، به اون تبعیض ها و نابرابری ها، به مسائل اقتصادی ربط داره. بیشتر تاکید من بر دیدن این سیستمه و مسائلی از این دست، به خصوص حول این قوانین، این مسائل تبعیض رو نمیشه تک بودی و از یک دیدگاه و از یک جنبه فقط بررسی کرد. مسئله آموزش مهمترین، شاید در کنار مبارزه با قوانین، مهمترین قدمیه که میشه برداشته بشه. ببینید تو ایران نه تنها ما هیچ قوانین راجع به برابری جنسی نداریم، قوانین آموزش های درست، بلکه ما قوانین، یعنی اون مؤلفه های نظام مردسالار مدام داره توی جامعه ایران تولید و باز تولید میشه، از طریق مدرسه، از طریق رادیو، تلویزیون، کلا مدیا، از طریق کتاب های درسی، کتاب های غیر درسی توی مدارس متاسفانه. و شما تصور بکنید اگر که یک پسر بچه ای توی این سیستم به دنیا بیاد و بزرگ بشه، رشد بکنه، خودش رو جنس برتر، شهروند درجه اول و مالک زنان خانوادش میدونه و اون زنان رو ناموس خودش و وظیفه نگهداری از این ناموس رو عهده خودش میدونه، و اون اگر که یک دختر بچه باشه، اون از بچگی میپذیره که شهروند درجه دومه، در موقعیت فرودست قرار داره، تبعیضها رو کم کم احساس میکنه، همون جوری که من و شما تجربهش کردیم، همون جوری که من و شما اون رو زندگی کردیم. پس میشه گفت در واقع یک همدستی بین قوانین، کلا سیستم دولت، قوانینی که وضع کرده، بین دین، بین شریعت، فرهنگ، نظام مردسالار وجود داره و همه و همه حول محور کنترل بدن زنه. مسئله صرفا بدن ماست و این به خاطر کنترل همین بدنه که حجاب اجباری میشه، قسمت جنین در واقع ممنوع میشه، که یک زن خط نمیشه، که یک زن آزمایش بکارت در واقع مجبور انجام بده. و و و مسئله مهم، چیزی که ما روش در واقع پافشاری میکنیم، اینه که این حق و این مالکیت تنها و تنها برای یک زن یا یک فرد از جامعه رنگین کمانیه، نه پدر و مادرش، نه همسرش، نه برادرش، نه قانون، نه دین، فقط و فقط خود اون زن. مرسی. به نظر شما در حال حاضر اگه بخوایم مطالبات تو این حوزه رو اولویت بندی کنیم، سه تا مطالبه اولی که ما میخوایمش در این حوزه باید چی باشه؟ در واقع متاسفم که من نمیتونم به این سوال یک جواب کوتاه و موردی بدم که یک دو سه، و اونم به دو دلیل. یک، این مطالباتی که الان ما داریم به عنوان حالا زنان ایرانی، حقوق ابتدایی و اولیه هر انسانیه و از نظر من اولویت بندی درش معنی نداره. شبیه اینه که شما به من بگی که اول آب میخوای یا غذا. من هرگز نمیتونم به سوال جواب بدم، من هر دو رو میخوام. در زمینه حقوق هم که ما الان داریم براش مبارزه میکنیم و مطالبه ماست همینه. ما یک سری حقوق اولیه رو داریم که در سایه جمهوری اسلامی در واقع از ما سلب شده و ما به همه اونها در واقع به کم قانع نمیشیم و به قسمتی از اونها، و
اونجوری هم که شما بهتر از من میدونید، اگر که این اعتراضات که الان توی ایران هست به بهانه در واقع حجاب اجباری شروع شد، چون که حجاب اجباری صرفا ابزار و نماد این سرکوبیه که علیه زنانه و مشکل ما فقط حجاب نبوده که الان فقط برای حجاب بخوایم در واقع مبارزه بکنیم. این یه مسئله است. مسئله دوم که من نمیتونم دوباره به این سوال که شما گفتید موردی جواب بدم، مسئله تقاطع ستم هاست. ایران کشور پهناوریه، تنوع نژادی داره، تنوع مذهب داره، تنوع زبان داره و بررسی مطالبات زنان بدون توجه به تقاطع ستم ها به نظر من در واقع به ترکستان میره، چون خیلی از تبعیض ها و این که بر زنان به خصوص غیر فارس اعمال میشه در واقع با ستم ملی اتنیکی، با مسئله زبان مادری، با مسئله خفقان سیاسی، مسائل اقتصادی، سیاست های در واقع به حاشیه راندن ملت های غیر فارس، با اینها گره خورده و تلاش فمینیست مرکز باید این باشد که این تقاطع ستم ها رو درک بکنه و یک چتری از مطالبات ایجاد بکنه که تمامی زنهای ایرانی در با ملیت های مختلف زیر این چتر بگنجن. شما حساب بکنید اون تبعیضی که یک زن کرد سنی مذهب یا یارسان داره تجربه میکنه، یک زن مرکز نشین رو تجربه نمیکنه و درکی از اون نداره، پس براش اصلا اولویت نیست، در صورتی که برای اون زن رنج زیستشه. یا حساب کنید زنی که در سیستان و بلوچستان شناسنامه نداره و به تبع اون شناسنامه از اون حداقل حقوق شهروندی هم که برای افراد توی ایران برخوردارن اون رو هم نداره، مطالبهش با من، با شما، با یک زن مرکز نشین برابر نیست. ما نمیتونیم بگیم کدوم از این مطالبات اهمیت بیشتری داره، آیا مطالبه شناسنامه یا پذیرش تنوع مذهب یا زبان مادری یا حق تعیین سرنوشت. به خاطر همین من شاید بشه نقدی که وارد کرد به فمینیست های مرکز و فمینیسم مرکز، جریان فکری فمینیسم مرکز، اینه که اگر بخوایم در واقع به یک همزیستی برسیم و به یک شرایطی برسیم که همه افراد در واقع به حقوق ابتدایی خودشون برسن، باید این تنوع ها رو در نظر بگیریم و فمینیسم مرکز مطالبات رو فقط مطالبات زن شیعه فارس مرکز نشین در واقع در نظر نگیره. به نظر من در این صورته که ما میتونیم روی یک سری از مطالبات با هم به تفاهم برسیم. مرسی. آیا کلن به این منشور که نوشته شده و به این موضوع که به این مواردی که اشاره شده شما انتقادی داره، این موردی هست که کمه باید اضافه بشه یا نقدی هست؟ توی چند مورد دیگه نقدایی بود، ولی چون الان ما امروز توی حوزه بهداشت و درمان داریم صحبت میکنیم، من جای خالی تأکید بر آموزش های برابری جنسیتی رو دیدم، یعنی میزان تأکیدی که باید بهش نشده. در واقع الان موزلی که تو ایران وجود داره اینه که به دلیل خفقان سیاسی، به دلیل دستگیری ها و مشکلاتی که برای فمینیست های داخل ایران به وجود میاد، نه فقط هم تو این 5 ماه، از قبل بوده و الان هم خب شدیدتر شده، عملا ما فرصت آموزش یک سری برابری های جنسی و مقابله با آموزش های مردسالارانه جمهوری اسلامی رو نداریم و در بعضی موارد کاملا از بین رفته این آموزش ها، و اگر هم باشه با سختی و ریسک بسیار زیادیه.
و ما الان فقط فمینیست ها و فعالان حقوق زن خارج از ایران رو داریم که اونم در فضای مجازی فعالیت میکنن و باز هم به دلیل مشکلاتی که توی ایران هست و مسئله اینترنت هم که بهش اضافه شده، متاسفانه در واقع این مسئله آموزش خیلی به نظرم کم رنگه. و مسئله دیگه هم عدم توجه به خدمات درمانی و مسئله سلامت روان پا به پای مسئله سلامت جسمیه. یعنی اونجوری که من توجه کردم بیشتر به مسئله سلامت جسمی و ابعاد مختلف اون توجه شده بود تا مسئله سلامت روان. سارا افراسیابی، ازتون تشکر میکنم. مرسی که در کنار ما بودین در زمان حتی در از فاصله، ولی خب مرسی که با هم دیگه حرف زدیم و مرسی که به اشتراک گذاشتین نظرتون رو. خواهش میکنم، مرسی که من دعوت کردید. روز خوش. ژن ژیان آزادی. سن آزادی. سن زندگی آزادی. خدا نگهدار. خدا نگهدار.